جان خیردین گل بپاشد در سر راهی شما، غم نیابد هیچگاه به درگاه شما. در تلاشی گردباری سردی زندگی، خنده باشد دائما در لبانی همچون ماهی شما. بگذار به این حافظان خوشیل هم هر شنبه یک شنبه ز کسای پی در پی آرزومندم. بگذار دائما خوشبخت باشن، خانه آباد باشن. یک خرسک برای مطربا. از فرخاری باستانی چله به دست آمده ایم، این وحدت شما ما کوگی مست آمده ایم. ای دوستای شیرین کوگا پرید ای دستم، من همه تایر جانی کوگی مستم. من چقدر خرک زیبا برای مادر سخنهای خوب گفت، به حد من خوشبخت شدم. ای مادر همیشه زنده باشی، همیشه با لبی پرخنده باشی. اگر بینی که عمرت کم بمانه، بگیر ای عمری ما تا زنده باشی. سلام علیکم دوستان گرامی، مهمانان عالی قدر. اکنون و این دل عروسی نازنین و شه بچه نازنین که سالهای سال ماههای ماه این روز رو انتظار بودن، روزی انتظار بوده تایر جان و کبریا جان فرا رسیده است. ای عروسی نازنین باغت معطر می شود، در شبی توی از سخن گویم دلم تر می شود. منقدم در شاهراه زندگی، زندگانی حقیقی ای پگه سر می شود. امشب دو ستاره هم قیران ای دوستان، امشب دو ستاره هم قیران ای دوستان، امشب دو بهار به خزان ای دوستان، امشب دو نهال باغ پیوند شود، هر دانه گره گلفشان ای دوستان. رنج گل بلبل کشیده برگ گل باد بود، زحمت مادر کشیده لحظت داماد بود. در خدی علیفی نونهال جانم تای جان، در روی سفیدی بیغبار جانم. تا گردن کج کده امیدی جورت، در گردشی چشمای خمار جانم. 10 بار بگفتمت تای جان، 10 بار بگفتمت نه یار نگی. ای 8 بگذر دامنی 7 یار نگی. اندر 6 و 5 و 4 و 3 نیست وفا، دشم بگذار دامنی 1 یار بگی. بعد جوراکوی هستن که میگن ای توی جان یا زنه بیزنه دو زنه صاحب زنه. هیچ وقت باور نکن. یا زنه بیزنه دو زنه صاحب زنه، 5 زنه 3 زنه حرکت برای 4 زنه. یکی دو زنه هم جا نباشه قش کنه. کسی که 1 زن داره حالش سبک جوره، کسی که 2 زن داره مرغی لپک جوره، جای خوابش بالای بام بالای تپک جوره، اوقات شوربای خنک جاگش تنک جوره. اگر عقل برسد دو در به 1 زن بزی. خوشبخت کسی که زن 1 بار گیرید، شایسته مرد زن وفادار گیرید. نامرد مردی که شکر فرزندان نکرد، بدبخت مردی که زن به تکرار گیرید. نیکی دوستای گرامی، لعنتی کسی خیانت یار کنم، لعنتی کسی خیانت یار کنم، به یاری خودش ستمی بسیار کنم. روزی بشود گذشتش یاد کنم، 100 بار مردک بگه و فریاد کنم. دخترکا خشرو کنین، بزنین دخی را بو کنین. وقتی 30,000 سامان آمد، دنی ممین شو کنین. دخترکا به سون شو نکنین، خطونه تعنساری خونه شو نکنین. سخن گفتم، سخن سنجیده گفتم، سخن در زیر لب خندیده گفتم. سخنی مردی خیرت مردت کنه، سخنی یک ناخلف سردت کنه. سخنها ما گوش کنین، خدمت فراموش کنین. یه جان تشکر برای مادرو. قدر بی اگر درجا باشی به نزدی برنگو نزدیک شو. دوستای گرامی، نه طلا و نه نقره و نه زر خواهم، نه مال جهان به جان برابر خواهم. بالای سری تمام طفلان جهان، پاینده و جاویدانه مادر خواهم. کسی که برای مادر قرصک نمیزنه سرش شپش بزنه. اینامی قدرمی گفتنی هستم که شمال مهمانان محترم شد منور از کدومی دوستان کاشانم، خانه فانوس است و مهمان شم و من پروانم. اگه به معنیگری بسیار بند بشه، یا مردک بوده یا رفیق داشته میارش مهمونی در همون خونه 2 روز میسته تاری همون چی را میکنه بلو در یکی نشتگی یکی شد منور از کدومی دوستان کاشانم، خانه فانوس است و مهمان شم و من پروانم. میگم شم خونه دام دستم اونجا میزنه تکیه دیگه نمیخیزم. زنک میگه این مردکی آشنای تو کی میروه؟ میگه نمیدونم 3 4 5 یا
یاد میگه بگی تماشا براش میگه جورا وقت هر وقت راکی میشم میگم خونم برام بالای در احترام میکنم شد منور از کدومی دوستان کاشانم خانه فانوس مهمون شب من پروانه من اخر شب خونه‌دون تو دستم دیگه نمیرم ای زنر میگه برایم شعر خونه نمیرفته میگه تو بیا برش پرگون کن ما خود شعر علش میکنم میرم مردک آشناش هم میگه میرم زنر مینسته شد منور از کدومی دوستان کاشانم خانه فانوس است و مهمون گو من کنجوره زنده باشین خاله عزیز یک کپ کوبی به خاطر این مادر سربلندی همین مادر ما همیشه میخواهیم احسن به چنین مادری که چنین سخنهای زیبا گفت کمی هم بود تعبیر ما بود انا دوستان عزیز بازم همین رکلام را دقت کنین ای خود اروپا ای خود ترکیه برادرای ما هستن این رقمشون رقم واتساپ شون میمونه